امروز دفاع از نظام اسلامی مساوی است با دفاع از اسلام. چرا امام فرمود دفاع از نظام از اوجب واجبات، از هیچ واجبی به پای دفاع از نظام نمیرسد. او را از نماز واجب تر دانست. نماز اگر قضا شد امکان مجدد اون وجود دارد، اما نظام اگر آسیب دید نماز آسیب می‌بیند، دین آسیب می‌بیند. به این دلیل امام حفظ نظام را اوجب واجبات و واجب تر از نماز دانستند. این هدف بزرگی بود. یه وقت امام فرمود حفظ نظام از اوجب واجبات، حتی از نماز واجب تره. من جا خوردم. بعد قرآن اشاره داره به اینکه حفظ نظام از نماز واجب تره، چون ای که با خطبه های نماز جمعه پا شدن رفتن سراغ خرید، قرآن میگه اینا بی‌ادبن و اذا رأوا تجارتا او لهوا انفضوا الیها، میگه و ترکوها، پیغمبر رو تنها گذاشتن. نمیگه ترکوها، باید میگه ترک الصلاه، ترک الخطبه. یعنی بدتر از رها کردن خطبه و بدتر از رها کردن نماز، رها کردن رهبر آسمانیه. ترکوها